از یکی از اینا شنیدم که گفتن تیغ زنی نکنین به خاطر امام حسین. درست. ما که را دیدیم با همون روایتی که از امام صادق علیه السلام اگر اشتباه نکنم که گفتن شما باید به خاطر جد ما اشد غم به خود اختیار کنید آفرین. و اشد غم و ما که را اظهار دیدیم که بیقراری کنین، بیقرار بشید، بله بیقرار بشوید. بله. دقیقا ما مضطرب که بشوید. دیدیم که خلاف چیزی که امام صادق علیه السلام میگه اینا دقیقا خلافش گفته. از اون لحظه ما استاد بعد بزرگوار گفتیم نه. بعد اینش هم بگید که او یک بعد میگه که برید روز عاشورا خون بدین در بیمارستان آ خون. او دقیقا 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 او کجا حدیث و روایتش کو آخر که از پیش خود درست کردی که برو خون بده روز عاشورا. بعدم میرن بخاط بعد ببینی که چند تا مجتهد بله رفته اونجا روش تخت انداخته با لباس سفید، یک نرس آمد از اینا خون میگیرن که ما بعد روز عاشورا آمین. رفتیم خون دادیم.